سلام و درود. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. با جلسه هفتم از آموزش سبک معاملاتی ستون معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. در این جلسه قصد داریم که با مفهوم مولتی تایم و همچنین فراکتال و معامله‌گری و تحلیل از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال آشنا بشیم. قبل از اینکه این جلسه رو شروع کنیم یک خلاصه کوتاه از جلسه گذشته رو با هم مرور خواهیم کرد. در جلسه گذشته که جلسه ششم بودش با سطوح تعادلی خارجی و سطوح تعادلی داخلی آشنا شدیم و اشاره شد که سطوح تعادلی خارجی در واقع سطوح معتبر یا سقف و کف‌های معتبر هستند که در اثر چرخش معتبر اسپن بی که شامل تغییر شیب خط اسپن بی و همزمان شکست سقف یا کف بازه 52 دوره بود به وجود می آمدن. در واقع سطوح تعادلی خارجی که همون سقف و کف‌های معتبر هستند در ابتدا و انتهای روند یا ساختار تشکیل می شدن و همچنین به سطوح تعادلی داخلی اشاره کردیم و گفتیم که سطوح تعادلی داخلی در واقع همون سقف و کف‌های اصلی هستند که وقتی از دیدگاه مولتی تایم میایم به این مورد نگاه میکنیم متوجه میشیم که سقف و کف‌های اصلی یا همون سطوح تعادلی داخلی در تایم بالا برابر با سقف و کف‌های معتبر در تایم پایین هستند و این مورد رو میخوایم در این جلسه بیشتر در موردش صحبت کنیم، در مورد با مولتی تایم و فراکتال و بیشتر آشنا بشیم که وقتی که میگیم سقف و کف‌های اصلی در تایم بالا برابر با سقف و کف‌های معتبر در تایم پایین هستند از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال به چه صورت خواهد بود. خب قبل از اینکه وارد این جلسه بشیم باید با تایم فریم های استاندارد آشنا بشیم. تایم فریم های استاندارد چی هستش؟ هر چقدر نسبت تایم پایین به تایم بالای ما به نسبت 1:4 نزدیک باشه اون تایم فریم های ما یک تایم فریم های استاندارد هستن. یعنی وقتی که نسبت تایم فریم پایین به نسبت تایم فریم بالا یک نسبت 1:4 باشه این حالت بهش میگیم یک تایم فریم استاندارد. خب چرا حالا این 1:4 نسبت 1:4 مهمه؟ چون هر چقدر این نسبت به 1:4 نزدیکتر باشه اون حالت مولتی تایم یا حالا بهتر بگیم فراکتال که در ادامه صحبت خواهیم کرد و آشنا خواهیم شد اون بیشتر در واقع مشخصتر و دیده خواهد شد اون حالت فراکتالی تو تایم فریم هایی که نسبتشون به نسبت 1:4 نزدیک باشه. خب بر این اساس ما میایم تایم فریم های استاندارد رو که یک نسبت استاندارد 1:4 دارن یا در واقع به نسبت استاندارد 1:4 نزدیکتر هستن. حالا ممکنه این نسبت 1:6 هم باشه در تایم فریم های دیگه، ولی هر چقدر به یک نسبت 1:4 نزدیکتر باشیم اون حالت فراکتالی بین تایم فریم ها که اشاره خواهیم کرد جلوتر اون بیشتر مشخص خواهد شد. خب بر این اساس ما تایم فریم های استاندارد رو 1 دقیقه، 5 دقیقه، 15 دقیقه، 1 ساعته، 4 ساعته، 1 روزه و 1 هفتگی در نظر میگیریم. خب مشاهده میکنید که نسبت بین این تایم فریم ها یا بهتر بگیم بین این تایم فریم های استاندارد به 1:4 نزدیک هستش. درسته حالا ممکنه بین تایم 5 دقیقه و تایم 15 دقیقه یک اختلاف حالا جزئی باشه در نسبت 1:4، ولی خب هر چقدر این نسبت به 1:4 نزدیکتر باشه اون حالت مولتی تایم و فراکتالی تایم فریم ها در تحلیل و معامله گری مشخصتر خواهد شد و نتیجه تحلیل و معامله گری ما بهتر و دقیقتر خواهد شد.
انتخاب تایم فریم در واقع بستگی به شخصیت معامله‌گری هر فردی داره. خب ما در جلسه گذشته یک اشاره کوتاهی کردیم در مورد با انتخاب تایم فریم معاملاتی. در صورتی که ما یک معامله‌گری باشیم که تمایل داشته باشیم که در تایم های پایین و با نوسانات جزئی قیمت معامله‌گری انجام بدیم و در واقع معامله‌گری هستیم که وقت زیادی داریم برای تحلیل و معامله‌گری تو روز روی چارت، وقت زیادی روی چارت میذاریم، خب طبیعتاً این معامله‌گر تمایل داره که در تایم فریم های پایین مثل تایم فریم های 1 دقیقه، 5 دقیقه و 15 دقیقه معامله‌گری کنه، چون تایم فریم ها پایین تر هستن در واقع بازه حد سود و بازه حد ضررشون هم کوچیک‌تر هستش نسبت به تایم فریم بالاتر و نوسانات قیمت هم در تایم فریم های پایین تر بسیار جزئی تر هستش. خب این معامله‌گر رو به اصطلاح که تمایل داره در تایم فریم های پایین تر در نوسانات جزئی قیمت قول معروف معامله‌گری انجام بده و وقت زیادی این معامله‌گر بر روی چارت در طول روز داره و ممکنه در طول روز بارها، دهه‌ها و تعداد زیادی معامله داشته باشه، به اصطلاح به این معامله‌گر اسکالپینگ میگن، یعنی یک معامله‌گری اسکالپر، یعنی معامله‌گری که در تایم فریم های کوتاه در نوسانات جزئی قیمت تمایل داره معامله کنه و با تعداد معاملات بالا در طول روز. در مقابل اگر ما معامله‌گری باشیم که تمایل داشته باشیم در نوسانات بزرگ قیمت معامله کنیم و در واقع معامله‌گری هستیم که وقت زیادی نداریم بر روی چارت در طول روز صرف کنیم، این معامله‌گر رو به اصطلاح یک معامله‌گر سوینگ تریدینگ یا معامله‌گر روندی در واقع نامگذاری میشه. معامله‌گر روندی یا سوینگ تریدینگ یک معامله‌گری هستش که در نوسانات بزرگ قیمتی تمایل داره که معامله کنه و وقت زیادی نداره که بر روی چارت بذاره در طول روز. طبیعتا ممکنه یک مورد معاملاتی در طول روز داشته باشه یا در طول هفته چند مورد معاملاتی داشته باشه. خب این اختلاف دیدگاه در معامله‌گری بستگی به شخصیت معامله‌گری ما داره که آیا ما یک اسکالپینگ تریدینگ هستیم، یک معامله‌گری هستیم که در تایم فریم های پایین‌تر با نوسانات جزئی قیمت تمایل داریم معامله کنیم و با تعداد معاملات بالا در طول روز، یا یک معامله‌گر سوینگ تریدینگ هستیم که در واقع در تایم های بالاتر و در نوسانات بزرگتر قیمتی تمایل داریم معامله کنیم و خب در طول روز هم ممکنه یک مورد معاملاتی بیشتر برای ما اتفاق نیفته چون ما وقت زیادی برای چارت نداریم. انتخاب این نوع تیپ معاملاتی بستگی به شخصیت معاملاتی ما داره. به شخصه چون وقت بیشتری من در طول روز بر روی چارت صرف میکنم، خب تمایل دارم در تایم فریم های پایین‌تر با نوسانات جزئی قیمت معامله کنم و با تعداد معاملات بالاتر. پس من یک شخصیت یا تیپ شخصیت معاملاتی اسکالپینگ تریدینگ هستم. خب این بستگی به در واقع شخصیت معاملات شما داره که نوع تایم فریم معاملاتی خودتون رو بتونید انتخاب کنید. در کل با هر تیپ شخصیتی که ما معامله‌گری رو انجام میدیم، این نسبت تایم فریم ها هر چقدر به نسبت استاندارد 1:4 به هم نزدیکتر باشه، اون حالت مولتی تایم و فراکتور رو که در ادامه خواهیم گفت بر روی چارت خیلی بهتر و دقیق‌تر مشخص خواهد شد. خب ما وقتی که میایم از دیدگاه مولتی تایم معامله‌گری انجام میدیم، یعنی در واقع میایم یک تایم بالاتر در نظر میگیریم به عنوان تایم ساختارمون و یک تایم پایین‌تر در نظر میگیریم به عنوان تایم معاملاتی یا تایم تریگر یا ورودمون. این باعث میشه که
دقت معاملات ما افزایش پیدا کنه. چرا؟ چون ما وقتی که میایم در تایم بالا ساختار رو مشخص میکنیم یا روند اصلی رو مشخص میکنیم و وقتی میایم در تایم پایینتر ورود انجام میدیم، چون تایم ورود ما باید در جهت ساختار تایم بالا باشه، این باعث میشه که دقت معامله ما یا در واقع قدرت معامله گری ما افزایش پیدا کنه. چرا؟ چون ما داریم در تایم پایین در جهت روند و ساختار تایم بالا معامله میکنیم و این درصد اشتباه ما رو خیلی کمتر میکنه و درصد موفقیت ما رو خیلی بیشتر میکنه، چون در تایم پایین داریم در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله میشیم. پس این خیلی مهمه. وقتی که ما از دیدگاه مولتی تایم میایم تحلیل و معامله‌گری انجام میدیم، در ابتدا باید یک تایم بالا برای خودمون مشخص کنیم و در تایم بالا بیایم ساختار یا روند اصلیمون رو مشخص کنیم. در تایم پایین باید بیایم در جهت روند یا ساختار تایم بالا وارد معامله بشیم. حالا در جلسه قبل یک سری از شروط تشخیص نقطه ورود رو گفتیم. در این تایم شروط همینه، ولی خب از دیدگاه مولتی تایم میایم اینو بررسی میکنیم که ورود ما خیلی بهتر و دقیق تر خواهد شد. خب ما وقتی از دیدگاه مولتی تایم میایم تحلیل و معامله‌گری انجام میدیم، وقتی که این بر روی نمودار ما یک روندی داریم، بر فرض مثال اینجا روند ما صعودی هستش. خب ما در طول این روند یک سری اصلاحات داریم که این در روند صعودی معمولا اصلاحات نزولی داریم. وقتی از دیدگاه مولتی تایم میایم بررسی میکنیم، میبینیم که همین وقتی که میریم در تایم پایین، این اصلاح نزولی در تایم پایین برابر با یک روند نزولیه. یعنی من بخوام مولتی تایم یا حالا جلوتر فراکتور رو خیلی ساده و کامل توضیح بدم، همینه که اصلاحات ما در تایم بالا برابر با روند و ساختار ما در تایم پایینه. حالا هر چقدر اون نسبت استاندارد 1/4 که اشاره کردم، تایم پایین و تایم بالا به این نسبت 1/4 به هم نزدیکتر باشن، این حالت خیلی دقیقتر و بهتر خواهد بود. یعنی شما اون اصلاحی که در تایم بالا مشاهده میکنیم، اینجا اصلاح نزولی داریم، وقتی میریم در تایم پایین بررسی میکنیم، میبینیم دقیقاً این اصلاح نزولی در تایم بالا برابر با یک روند یا ساختار نزولی در تایم پایین هستش. این یک تعریف میتونه خیلی ساده و جامع باشه در رابطه با حالا مولتی تایم و فراکتال. خب همینطور در ادامه هم همینطور ما اینجا شاهد یک اصلاح نزولی هستیم. حالا در تایم بالا اگه اینجا رو در تایم بالا در نظر بگیریم، همینو وقتی که میریم در تایم پایین بررسی میکنیم، میبینیم این اصلاح نزولی در تایم بالا برابر با یک روند یا ساختار نزولی در تایم پایین هستش. برای حالت نزولی هم همینطوره. اینجا خب یک ساختار ما نزولی شده و در بین ساختار نزولی ما یک اصلاح صعودی داریم. در واقع وقتی که از دیدگاه مولتی تایم میایم بررسی میکنیم و یک تایم میریم پایین تر، مثلا فرض کنید اینجا تایم 1 ساعته هستش، ما میریم در تایم 15 دقیقه اینو بررسی میکنیم، میبینیم این اصلاح صعودی در ساختار نزولی برابر با یک روند صعودی یا ساختار صعودی در تایم پایین هستش. و این تعریف برای مولتی تایم و فراکتال میتونه یک تعریف ساده و جامع باشه برای شروع. خب فراکتال چیه؟ حالا شاید با این کلمه کم و بیش آشنا باشیم، ولی خب مفهومش رو دقیق درک نکرده باشیم. فراکتال در واقع یعنی، حالا از لحاظ هندسی اینجا بخوایم بررسی کنیم، بعد روی نمودار هم میریم اینو کاملتر و دقیقتر توضیح میدیم. از لحاظ هندسی بخوایم بررسی کنیم یعنی یک ساختار تو در تو و مشابه. در واقع بخوایم از لحاظ هندسی اینو توضیح بدیم یعنی یک سری الگوهای حالا شکلی، اینجا حالا بیشتر داریم از لحاظ هندسی توضیح میدیم، یک سری الگوهای شکلی که در مقیاسهای
مختلف تکرار میشه ولی مشابه با هم هستن. اینجا حالا اگر بر روی این شکل دقت کنید میبینید که این ساختارها در مقیاسهای کوچکتر وقتی که میایم در مقیاسهای بزرگتر هم بررسی میکنیم میبینیم مقیاسهای کوچکتر همون مقیاسهای بزرگتر هستن ابعاد شکلاشون، ولی در یک ابعاد متفاوت، یعنی تکرار پذیری و تشابه پذیری در مقیاسهای مختلف. حالا بخوایم فراکتور رو توضیح بدیم به این صورت، یعنی تکرار پذیر بودن و تشابه پذیر بودن ولی در مقیاس‌های مختلف، یعنی اون مقیاس‌هایی که در حالت کوچکتر انجام میشه در حالت بزرگتر هم دقیقاً همون اتفاق افتاده اون اشکال، ولی در اندازه‌ها و مقیاس‌های حالا مختلف، یعنی در کوچیک و بزرگ. حالا وقتی بیایم بر روی چارت و نمودار قیمت فراکتال رو توضیح بدیم به این صورت میشه که اون الگوهای قیمتی و رفتارهای قیمتی که در تایم پایین اتفاق میافتند اونا در تایم بالا اتفاق میافتند ولی در مقیاس‌های مختلف. مثلا در تایم پایین در مقیاس‌های کوچکتر اتفاق میفته ولی در تایم بالا اون در مقیاس بزرگتر اتفاق میفته. تکرارشون، تشابه پذیری و تکرارشون مثل همه ولی مقیاس‌ها و بازه‌ها فرق میکنه. در واقع اون الگوهای قیمتی و رفتارهای قیمتی که در تایم پایین اتفاق میفته در تایم بالا تکرار میشه ولی در مقیاس‌های مختلف، در یک تشابه پذیری و تکرار پذیری ولی در مقیاس‌های مختلف. این علاوه حالا نمودار قیمت میشه. حالا ما میخوایم فراکتور رو خواستیم توضیح بدیم به این صورت میشه یک تکرار پذیری و تشابه پذیری ولی در مقیاس‌های مختلف. حالا بر روی نمودار قیمت به این صورت میشه که رفتارهای قیمت و الگوهای قیمت تکرار میشن. اون رفتارهایی که در تایم پایین اتفاق میافتن در تایم بالا هم همون رفتارها به وجود میاد ولی در ابعاد و مقیاس‌های مختلف. خود در تایم پایین خب خاصیت تایم پایین چون پایین تره و کوچیک‌تره خب طبیعتاً اون تکرار پذیری اون ابعاد در مقیاس کوچیک‌تر اتفاق میفته و در تایم بالا چون تایم بالاتره اون ابعاد و تکرار پذیری یا اون الگوهای قیمتی در واقع در مقیاس‌های بزرگتر اتفاق میفته. این مفهوم فراکتال بود که میتونستیم توضیح بدیم. خب حالا وقتی که میایم بر روی چارت میخوایم اون دیدگاه مولتی تایم و فراکتال رو توضیح بدیم اینجا دیگه مفهوم ما خیلی دقیق‌تر و کاملتر میشه. خب ما در جلسه یا جلسات گذشته اشاره کردیم، گفتیم که در ایچیموکو یا حالا بهتر بگیم در سبک معاملاتی سطوح معتبر ایچیموکو ما ساختار رو خیلی راحت‌تر میتونیم نسبت به پراکسشن تشخیص بدیم. خب ساختار رو اشاره کردیم که با جهت و شیب خط اسپن بی ما ساختار رو تشخیص میدیم در ایچیموکو و گفتیم که خب شاید در پراکسشن برای خیلیا ساده نباشه که بخوان ساختار رو تشخیص بدن، در صورتی که خب تشخیص ساختار هم در پراکسشن کار حالا خیلی سختی نیست ولی خب ما باید حتما بتونیم سقف و کف‌های اصلی رو درست تشخیص بدیم که بگیم وقتی که سقف و کف‌های اصلی بالاتر نسبت به هم تشکیل میشه این ساختار ما صعودیه، یا وقتی که سقف و کف‌های اصلی پایینتر نسبت به هم تشکیل میشه این ساختار ما از دیدگاه پراکسشن نزولی هست. ولی اومدیم ایچیموکو رو معرفی کردیم و با سبک سطوح معتبر ایچیموکو آشنا شدیم و گفتیم که با یک نگاه خیلی ساده و دقیق به شیب خط اسپن بی ما میتونیم خیلی راحت و در حد یک ثانیه حتی در آنی ما بتونیم روند یا ساختار رو مشخص کنیم. خب اینجا مشاهده میکنید که چون شیب خط اسپن بی مثبت هستش خب ساختار ما صعودی هستش. خب اینجا در تایم یک ساعته که تایم بالای ما هستش ساختار ما صعودی هستش. خب مشاهده میکنیم که بعد از یک حرکتی حالا از این ابتدا اگه بخوام در نظر بگیریم ما شاید یک اصلاح
نزولی در ساختار صعودی هستیم. ساختار ما صعودی هستش، یک اصلاح نزولی اتفاق افتاده. خب میریم این اصلاح نزولی رو در تایم پایین که میشه تایم 15 دقیقه و یک نسبت 1/4 استاندارد هم داره بررسی میکنیم. همونطور که مشاهده میکنیم این اصلاح نزولی در تایم بالا برابر شده با یک روند یا ساختار نزولی در تایم پایین. این حالت فراکتال رو ما بخوایم توضیح بدیم اینجا برای ما خیلی مشخص‌تر میشه که اصلاح نزولی در تایم بالا برابر با یک روند یا ساختار نزولی در تایم پایین هست، همونطور که مشاهده میکنید. خب ما از جلسات قبل با تشخیص سطوح معتبر آشنا شدیم دیگه و اشاره شد که وقتی که شیب خط اسپن بی تغییر پیدا میکنه، اینجا شیبش مثبت بوده و مشاهده میکنیم که شیبمون بعد از که مثبت منفی شده یا حالت صعودی بوده نزولی شده، اگر این چرخش یک چرخش معتبر باشه باید همزمان بر روی نمودار قیمت، یعنی 26 کندل به سمت عقب وقتی میریم از این حالت، اینجا وقتی اسپن بی ما هستش در واقع کندل لایو ما اینجا هستش، همونتون میدونید دیگه با توجه به توضیحاتی که در ایچیمکو داده شد همیشه اسپن بی ما یا این ابر کومو ما 26 کندل نسبت به قیمت ما جلوتر هستش. ما وقتی که اینجا میچرخه اسپن بی ما باید وقتی که چرخشش یک چرخش معتبر باشه باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم سقف با کف بازه 50 دوره شکسته بشه. اصلا تعریف چرخش معتبر رو ما در جلسات گذشته کامل و جامع معرفی کردیم. گفتیم چرخش معتبر هستش که همزمان با تغییر شیب، حالا اینجا خط اسپن بی باید همزمان بر روی نمودار قیمت هم سقف و کف بازه 52 دوره شکسته بشه که چرخش ما یک چرخش معتبر باشه. ما در ایچیمکو با چرخش‌های معتبر اجزا کار داریم، چرخش‌های نامعتبر الان برای ما اصلا اعتباری ندارن. خب اینجا وقتی که اسپن بی ما چرخیده در واقع همزمان بر روی نمودار قیمت هم می‌بینیم که پایین ترین کف بازه 52 دوره شکسته شده. پس این چرخش معتبره و چرخش معتبر اسپن بی برابر با چی بود؟ برابر با تغییر ساختار بود و تشکیل حالا سقف و کف‌های معتبر بود. اینجا چون یه چرخش نزولی داشته، در اینجا ساختار ما از حالت صعودی به نزولی تبدیل میشه و بالاترین سقف ما از نقطه‌ای که شکست کف بازه 50 دوره اتفاق افتاده یک بازه 50 دوره بکشیم، با توجه به صحبتی که در جلسه گذشته اشاره شد، بالاترین سقف بازه 50 دوره برابر با سقف معتبر میشه. خب اینجا مشاهده میکنید که وقتی که کف بازه 50 دوره شکسته شده ما شاهد تغییر ساختار بودیم. حالا بخوایم این فراکتال رو بیایم در تایم بالا بررسی کنیم، ببینیم وقتی که در تایم پایین ساختار ما تغییر پیدا میکنه در تایم بالا از دیدگاه ایچیموکو و فراکتال چه اتفاقی میفته. اینجا مشاهده میکنیم که تغییر ساختار یعنی چرخش معتبر نزولی اسپن بی و شکست کف بازه 50 دوره در تایم بالا حدوداً برابر میشه با چرخش معتبر تنکانسن و کراس تنکانسن از کیجونسن. این تعریف فراکتال از دیدگاه ایچیموکو میتونه بهترین و جامع‌ترین تعریف باشه که فراکتال رو به این زیبایی تعریف کنه. ببین مقیاس‌های که اتفاق میفته در تایم پایین، در تایم بالا اون حالت، اون رفتار اتفاق میفته ولی در مقیاس‌های متفاوت. اینجا ما شاهد این هستیم که در تایم پایین ساختار و روند نزولی اتفاق افتاده ولی در تایم بالا اصلاح نزولی داشتیم. این همون تعریف فراکتال هستش. ما بهتر از این نمیتونیم فراکتال رو تعریف کنیم. تکرار پذیری ولی در مقیاس‌های متفاوت در تایم پایین نسبت به تایم بالا. تایم پایینمون ساختارمون نزولی شده، روندمون نزولی شده. در تایم بالا مشاهده میکنیم این روند نزولی برابر با یا معادل با یک اصلاح نزولی هستش. یا اینجایی که شکست کف بازه 50 دوره یا چرخش معتبر اسپن بی باعث تغییر ساختار شده، در تایم بالا میایم بررسی میکنیم برابر با چرخش نزولی معتبر تنکانسن و در ادامه کراس تنکانسن از کیجونسن هستش. این تعریف خیلی تعریف
جالب و به نظر من کاملی میتونه از فراکتال از دیدگاه حالا ایچیموکو باشه. خب در ادامه وقتی که کف بازه 52 شکسته میشه، از نقطه شکست کف بازه 52 اگر یک باکس 52 رسم کنیم، بالاترین سقف اون بازه 52 که اینجا میشه به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه. خب در ادامه خب این روند ما که اینجا در تایم پایین نزولی هستش، ولی در تایم بالا روند ما صعودی هستش. ما اینجا یک اصلاح نزولی داشتیم. خب ما وقتی میخوایم از دیدگاه مولتی تایم تحلیل و معامله‌گری انجام بدیم، همیشه میایم در تایم بالا اول ساختار و روندمون رو مشخص میکنیم. ساختار و روند ما تایم بالا چی هستش؟ اینجا صعودی هستش. با یک نگاه خیلی ساده به شیب خط اسپانیایی متوجه میشیم ساختار ما در تایم بالا صعودی هستش. ما اجازه داریم در تایم پایین در جهت روند یا ساختار تایم بالا فقط وارد معامله بشیم. در جلسه گذشته اشاره شد شرط اول نقطه ورود یا تایید نقطه ورود اینه که در جهت ساختار تایم بالا در تایم پایین وارد معامله بشیم. شرط دوم اون چی بود؟ که باید در واقع در تایم پایین هم حالا ساختارمون در جهت ساختار تایم بالا باشه که اشارهش کنیم و حالا با چرخش و کراس تینکانسن از کیجونسن نقطه دقیق‌تر ورودمون رو پیدا کنیم. این دو تا شرط رو اشاره کردیم در جلسات گذشته برای تشخیص نقطه ورود، یکی توجه به جهت ساختار و دیگری توجه به جهت و چرخش تینکانسن و کراس تینکانسن از کیجونسن. این برای ما خیلی مهم بود، این دو تا شرط برای تایید نقطه ورودمون. اینجا تایم بالا ساختارمون صعودیه، فقط اجازه داریم در تایم پایین در جهت صعودی یا در جهت خرید وارد معامله بشیم. خب این باعث میشه که اون ریسک معاملات ما به شدت بیاد پایین‌تر، چون ما داریم در جهت تایم بالا وارد معامله میشیم. خب در ادامه مشاهده میکنید که خب یه نکته رو فقط بگم من اینجا، باز اگه بخوایم از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال به تایم بالا و پایین اشاره کنیم، همونطور که در ابتدای جلسه هم اشاره کردیم، سقف و کف‌های اصلی که در تایم بالا تشکیل می‌شدن برابر میشن با سقف و کف‌های معتبری که در تایم پایین تشکیل میشن. این از دیدگاه فراکتال که ما در جلسات گذشته ششم هم گفتیم دیگه، گفتیم سطوح تعادلی داخلی که همون سقف و کف‌های اصلی میشن در تایم بالا، وقتی میام یه تایم پایین‌تر همون سقف و کف‌های اصلی یا سطوح تعادل داخلی که اونجا حالا نامگذاریش کردیم در جلسه ششم برابر میشن با سقف و کف‌های معتبر در تایم پایین. اینجا مشاهده میکنید این سقف و کف معتبر در حقیقت برابر میشه با سقف و کف اصلی در تایم بالا. حالا ما ساختار رو با شیب و جهت خط اسپن بی مشخص میکنیم. بله اشاره شد دیگه. ولی خب حرکت اصلاحی آیا در ایچیموکو راحت‌تر مشخص میشه؟ یعنی ما مثلا ساختار ما اینجا صعودی هستش، بخوام حرکت اصلاحی رو خیلی راحت‌تر و دقیق‌تر نسبت به پروسشن تشخیص بدیم، آیا راهی داره؟ بله. شروع حرکت اصلاحی در ایچیموکو با چرخش معتبر تکانسنه و تاییدش با جهت و شیب کیجونسنه. یعنی شما با جهت و شیب خط کیجونسن میتونید در واقع حرکت اصلاحی رو تشخیص بدید. اینجا ساختار ما صعودیه، این قسمتی که حرکت اصلاحی شده مشاهده میکنید بعدش نکنید کیجونسن چرخش معتبر داشته، یعنی در واقع پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته شده و وقتی که اینجا کیجونسن چرخش معتبر داشته ما در واقع تاییدش میکنیم که یک حرکت اصلاح نزولی داریم در یک ساختار صعودی. خب شروع حرکت اصلاحی ما کلا در ایچیموکو میتونه با چرخش تینکانسن باشه، یعنی ابتدای شروع حرکت اصلاحی در ایچیموکو با چرخش معتبر اشاره کردم، یعنی سقف کف بازه 9 دوره و شکسته بشه. شروع حرکت اصلاحی میتونه با چرخش معتبر تینکانسن باشه و در ادامه با حالا چرخش کیجونسن این حرکت اصلاحی ما تایید میشه، تقویت میشه. پس
شیب و جهت تنکانسن و کیجونسن برای ما حرکت اصلاحی صعودی نزولی رو تشخیص میدن در ایچیموکو و شیب و جهت خط اسپن بی برای ما جهت ساختار و روند رو تشخیص میدن. شاید حالا از این دیدگاه بهش نگاه نکرده باشیم، ولی اصل و هسته و اصل ذات ایچیموکو همینه. اصلا ایچیموکو جدا از پروسکشن نیستش و وقتی که این دوتا رو با هم ترکیب میکنیم در واقع باعث میشه که قدرت معاملاتی ما افزایش پیدا کنه و تحلیل و معامله‌گری ما دقیق‌تر و بهتر بشه. ما اینا نمیتونیم جدا از هم دیگه بدونیم، ایچیموکو و پروسکشن اصلا نمیشه جدا از هم بدونی. خب ایچیموکو هم تشکیل شده از یک سری حالا خطوط که اون خطوط از قیمت‌ها و میانگین‌ها به وجود میاد دیگه. این خطوط ما از خود اون قیمت و میانگین‌ها به وجود اومده. پس هسته و ذات ایچیموکو از پروسکشن هستش، ولی ایچیموکو اومده یه سبک معاملاتی هستش، باید بگیم بشه سبک معاملاتی، یه سبک معاملاتی هستش که اومده به ما کمک کنه و ترکیبش وقتی میکنیم با پروسکشن باعث میشه اون قدرت معامله‌گری ما و ابزار تحلیل معامله‌گری ما خیلی دقیق‌تر و بهتر بشه. خب بریم سر موضوع اصلیمون که همون فراکتال و موتیتو هم هستش. خب اشاره کردیم گفتیم که در ایچیموکو ساختار و روند رو با شیب خط اسپن بی تشخیص میدیم. حالا تغییر ساختار رو که چرخش معتبر اسپن بی بود، ولی خب با یک نگاه ساده میتونیم با شیب خط اسپن بی جهت ساختار رو مشخص کنیم. همینطور حرکت اصلاحی رو میتونیم از طریق حالا شیب خط تنکانسن و کیجونسن و البته بیشتر کیجونسن، چون بعضی موقع میبینیم مثلا تنکانسن چرخش معتبر داشته ولی خب بعدش کیجونسن مثلا نمیچرخه دیگه، اونو نمیتونیم بگیم حرکت اصلاحی بوده. فکر کنیم مثلا اینجا تنکانسن میچرخه و ادامه پیدا نمیکرد این حرکت و کیجونسن ما هم نمیچرخید و ادامه حرکت صعودیشو داشت، اونو نمیتونستیم ما بگیم یک حرکت اصلاحی. ولی وقتی که تنکانسن میچرخه، یعنی با شروع حرکت اصلاحی رو اینطوری بگم، با چرخش معتبر تنکانسن شروع حرکت اصلاحی در ایچیموکو. خب اینو در پروتکشن شاید سخت باشه ما شروع حرکت اصلاحی تشخیص بدیم دیگه، ولی اینجا با چرخش معتبر تنکانسن میتونیم تا حد زیادی تشخیص بدیم که آقا ما وارد یک حرکت اصلاحی شدیم. این حرکت اصلاحی میتونه تا چرخش معتبر کیجونسن هم ادامه پیدا داشته باشه، یعنی کیجونسن هم که به چرخه باز در حرکت اصلاحی هستیم. موقع این حرکت اصلاحی نزولی تبدیل به یک ساختار نزولی میشه که چی؟ که اسپن بی ما هم چرخش نزولی معتبر داشته باشه. اون موقع دیگه این حرکت اصلاحی تبدیل به چی میشه؟ به یک ساختار یا روند نزولی میشه. میخوام اینو بگم تا موقعی که اسپن بی ما چرخش نزولی اینجا نداشته باشه ما ساختارمون تغییر نمیکنه و این حرکت چرخش تنکانسن و چرخش کیجونسن، چرخش معتبر البته، برای ما برابر با حرکت اصلاحی هستش. خب این حرکت اصلاحی میتونه شروعش با چرخش معتبر تنکانسن باشه، در ادامه با چرخش معتبر کیجونسن این حرکت اصلاحی ما تثبیت میشه، تایید میشه. ولی تا موقعی که اسپن بی ما چرخش نزولی نداشته باشه ما اجازه نداریم بگیم که ساختار ما نزولی شده از دیدگاه ایچیموکو. خب از دیدگاه فراکتال هم همینه دیگه. ما وقتی که اینجا در واقع اشاره کردیم در جلسات گذشته دیگه، وقتی که کیجونسن ما چرخش معتبر داره یعنی پایین ترین کف بازه 26 دوره شکسته میشه، اگر یک باکس 26 دوره از نقطه شکست کف بازه 26 دوره رسم کنیم، بالاترین سقف بازه 26 دوره ما برابر با سقف اصلی میشه. اشاره شد دیگه، چرخش معتبر کیجونسن برابر تشکیل سقف کف‌های اصلی از دیدگاه ایچیموکو، چرخش معتبر تنکانسن از دیدگاه ایچیموکو برابر با تشکیل سقف کف‌های فرعی بود و خب چرخش معتبر اسپن بی هم که اشاره شد دیگه برابر با تغییر ساختار و تشکیل سقف کف‌های معتبره. خب اینجا این سقف اصلی وقتی از دیدگاه فراکتال و مولتیتا میایم بررسی میکنیم در تایم پایین، تایم 15 دقیقه میشه، برابر با سقف معتبر میشه. این تعریف بهتر از این نمیتونیم برای فراکتال در نظر بگیریم.
تکرارپذیری و تشابه پذیری، ولی در ابعاد مختلف. اینجا ابعادش حالا کوچکتر بوده، اینجا ابعاد بزرگتر میشه. همونه، اینجا ساختار روند نزولی شده، اینجا در تایم بالام اصلاح نزولی داشتیم. ببین یک تشابه و تکرارپذیریه، ولی در مقیاس‌های متفاوت. به این میگن فراکتال. اینجا سقف و کف اصلی تشکیل میشه. حالا اینجا سقف اصلی، در واقع میریم یک کف اصلی هم تشکیل میشه، حالا در ادامه خواهیم گفتش. اینجا یه سقف اصلی تشکیل میشه. از دیدگاه مولتی تایم فراکتال بخوایم بررسی کنیم در تایم پایین، دقیقاً این سقف اصلی برابر با یه سقف معتبر میشه در تایم پایین. خب در ادامه در تایم پایین که تایم 15 دقیقه میشه، شاهد این هستیم که اسپن بی ما یک چرخش داشته. آیا این چرخش معتبره؟ این چرخش یعنی منظوری که میگیم چرخش داشته یعنی شیبش تغییر پیدا کنه ها. ما اینو در جلسات گذشته اشاره کردیم. اینجا ما چرخش نداریم، شیب مثبته. اینی که پله شده رفته بالا، پله‌های مثبت صعودی رفته، این چرخش نیست. چرخش یعنی شیب تغییر کنه، شیبش حالا نزولی بوده صعودی شده. باز بعد بیایم این چرخش هم بررسی کنیم، این تغییر شیب یا چرخش رو باید بررسی کنیم. آیا چه چرخش معتبره، یعنی در اثر شکستن سقف و کف بازه 52 دوره بوده، یا در اثر از دست رفتن یا کسر بازه سقف و کف بازه 52 دوره بوده. خب این چرخش رو اینجا وقتی میایم بررسی میکنیم و 26 کندل میریم عقب به لایو قیمت میرسیم، میبینیم که بله سقف بازه 52 دوره شکسته شده. این چرخش برای ما یه چرخش معتبره. اینجا تغییر ساختار از نزولی به صعودی در تایم پایین اتفاق افتاده. خب اینو وقتی میایم از دیدگاه فراکتال بررسی میکنیم، ببین اینجا تغییر ساختار از نزولی به صعودی داشتیم و چرخش معتبر اسپن بی. همین نقطه رو میایم بررسی میکنیم از دیدگاه فراکتال، میبینیم که برابر با چرخش معتبر تنکانسن، چرخش معتبر صعودی تنکانسن، یعنی چرخش معتبر صعودی اسپن بی از دیدگاه فراکتال و مولتی تایم در تایم پایین برابر با چرخش معتبر تنکانسن و کراس تنکانسن از کیجونسن در تایم بالا هستش. این نسبت یک نسبتی هستش که همیشه هست، یعنی شما تو در هر تایم فریم برید و بررسی کنید دقیقاً مشاهده میکنید که تغییر ساختار، یعنی چرخش معتبر اسپن بی در تایم پایین برابر با چرخش معتبر تنکانسن و کراس تنکانسن از کیجونسن در تایم بالا هستش. ما بهتر از این نمیتونیم فراکتال و مولتی تایم رو در ایچیموکو اصلا توضیح بدیم. این نسبت ها عالیه. حالا وقتی که این نسبت تایم پایین و تایم بالا، این خیلی مهم است، اینو دقت کنید. وقتی که این نسبت 1:4 باشه، این دقیق و بهتر مشخص میشه. من اول جلسه اشاره کردم، گفتم هر چقدر نسبت تایم فریم ها به نسبت استاندارد 1:4 نزدیکتر باشه، این اتفاق دقیق تره. اینجا حالا واضح‌تر توضیح دادیم. خب وقتی که این نسبت الان دقیق 1:4 هستش دیگه، تایم پایین 15 دقیقه، تایم بالا 1 ساعته، این نسبت 1:4 هستش. مشاهده میکنید چرخش معتبر صعودی اسپن بی دقیقاً برابر میشه با چرخش معتبر صعودی تنکانسن و در ادامه کراس صعودی تنکانسن از کیجونسن. خب اون بالا هم که مشخص کردیم. خب اینجا هم همینطور. اینجا هم وقتی که میریم جلوتر در تایم بالا و این قسمت کیجونسن ما میچرخه، یک چرخش صعودی معتبر داره. از نقطه چرخش وقتی یک بازه 26 دوره به سمت عقب رسم می‌کنیم، پایین ترین کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه دیگه. چرخش معتبر کیجونسن برای ما سقف کف‌های اصلی مشخص می‌کرد. ما سادهش کردیم دیگه. ما در بخش اول این دوره مفصل توضیح دادیم دیگه، گفتیم این چرخش های اجزای ایچیموکو رو اگه بخوام با منطق پروسکشن بررسی کنیم، اینا علت داره، اینا باید معادل سازی بشه تو پروسکشن دیگه. از این دیدگاه بیام به ایچیموکو نگاه کنیم دیگه. این چرخش های معتبر اجزا معادل سازی میشه. چرخش معتبر تنکانسن تشکیل سقف کف‌های فرعیه اشاره شد. چرخش معتبر کیجونسن برابر تشکیل سقف کف‌های اصلی هستش و چرخش معتبر اسپن بی برابر با تغییر ساختار و تشکیل سقف کف‌های معتبره. اینو بارها ما اشاره کردیم و این خیلی ارزشمنده. این حالا من نمیدونم حالا از این دیدگاه اومدن ایچیموکو رو بررسی کنن، از این دیدگاه که ما داریم
ایچیموکو رو با منطق پروکسشن داریم بررسی میکنیم. در واقع این به نظر من خیلی ارزشمنده. یعنی ما با ایچیموکو خیلی راحت‌تر، دقیق‌تر و ساده‌تر میتونیم سقف و کف‌های فرعی اصلی و معتبر رو تشخیص بدیم. برای شروع تحلیل و معامله‌گری تشخیص این سقف و کف‌ها بسیار مهمه. تشخیص ساختار بسیار مهمه. خب وقتی که کیجونسن ما چرخش صعودی داشت، اینجا برای ما یک کف اصلی تشکیل میشه دیگه. از نقطه چرخش صعودیش یه بازی 26 دوره به سمت عقبی، پایین ترین کف بازی 26 دوره برابر با کف اصلی دیگه. این کف اصلی ما از دیدگاه مولتی تایم برابر با کف معتبر میشه در تایم پایین. مشاهده میکنیم دیگه وقتی اینجا اسپن بی ما میچرخه، یک چرخش صعودی معتبر داره، از نقطه‌ای که شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره اتفاق افتاده، یک باکس 50 دوره به سمت عقب بریم، پایین ترین کف با بازه 50 دوره کدوم نقطه میشه؟ دقیقاً این نقطه میشه دیگه. این نقطه برای ما یک کف معتبر میشه. اشاره شد دیگه در جلسات گذشته. امیدوارم که تمرین داشته باشید و این تشخیص سطوح معتبر و سقف و کف‌های معتبر رو دیگه الان باید تسلط پیدا کرده باشید. با توجه به تمرینی که در جلسه گذشته انجام دادید، الان دیگه باید با چرخش معتبر اسپن بی حتی به صورت چشمی این سقف و کف‌های معتبر رو تشخیص بدید. من اصلا از ابزار خاصی استفاده نمی‌کنم. حالا جلوتر میریم بر روی چارت معاملاتی. شما با باکس خیلی ساده و بعضی موقع اصلا نیازی به کشیدن باکس نداری، راحت با چرخش معتبر اسپن بی میتونید حالا سقف و کف‌های معتبر رو تشخیص بدید دیگه. حالا بعضی موقع حالا چارت یه ذره شلوغ میشه، فشرده میشه، حالا تو حالت به قول معروف رنج میره، بله اونجا خب نیاز پیدا میکنیم باکس رو بکشیم. ولی خب خیلی موقع که روند ما مشخص و واضحه، حتی به صورت چشمی ما میتونیم در واقع روند و سقف و کف‌های معتبر یا همون سطوح معتبر رو تشخیص بدیم. مثلا نیازی به کشیدن باکس نیست. به خاطر این من وارد حالا ابزار خاصی برای کشیدن باکس نشدم، چون میخوام خیلی ساده تر و دقیق تر باشه. یعنی همینطور که داریم خیلی ساده ترش میکنیم سبک معاملاتی رو، میخوایم خیلی دقیق ترش هم بکنیم. این خیلی مهم هستش برای من. خب اینجا از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال، این کف اصلی که در تایم بالا تشکیل شده برابر با این کف معتبر میشه که در تایم پایین تشکیل شده. ما بهتر از این نمیتونستیم فراکتال و مولتی تایم رو توضیح بدیم. خب حالا روند ما در تایم پایین صعودی شده. آیا در جهت روند تایم بالا هستش؟ بله، تایم بالا روند اون همچنان صعودیه. روند تایم پایینمون هم صعودی شد. اولین شرط ورودمون در تایم پایین این تایید شد. یعنی اولین شرطمون این بود که ما همیشه باید در جهت ساختار یا روند تایم بالا وارد معامله بشیم. اینجا روندمون بله ساختارمون چی شده؟ صعودی شده. خب دومین شرطمون چی بود برای ورود به معامله؟ باید چرخش و کراس تنکانسن از کیجونسن هم در جهت ساختار باشه. خب یعنی باید یه چرخش صعودی و کراس صعودی تنکانسن از کیجونسن هم داشته باشیم. خب اینجا مشاهده میکنیم وقتی که ساختار ما صعودی میشه، خب طبیعتاً شاید یک کراس صعودی تنکانسن از کیجونسن هم هستیم. خب این شرط دوم هم اینجا تایید شده. خب نقطه ورود ما میتونه کجا باشه؟ نقطه ورود ما میتونه همزمان با این باشه که حالا ساختار ما صعودی شده، کراس هم زده، یا میتونیم اجازه بدیم معمولا میاد یه پولبک میزنه حالا به خط حالا کیجونسن. بعضی موقع قرار هم نیست حتما به خط کیجونسن پولبک بزنه. اینو اشاره کنم، این پولبک ما قرار نیست حتما بیاد تاچ کنه خط کیجونسن، و اینو من تاکید کنم. پولبک میتونه یک برگشت باشه. پولبک قرار نیست بیاد حتما یه سطحی رو دقیق تاچ کنه برگرده. ما تعریف کلی پولبک رو میگیم هر گونه برگشت قیمت. اون برگشت قیمت میتونه بیاد یه سطحی رو کامل لمس کنه، تاچ کنه، یا میتونه یک برگشت ناقص باشه. پس پولبک منظور تاچ دقیق سطح کیجونسن نیست، میتونه یک برگشت باشه. خب در این برگشت میتونه ورود مناسبتر ما باشه، بهینه‌تر ما باشه. ما دو تا تاییدیه‌مون نقطه ورود داریم، یکی ساختارمون که در جهت ساختار تایم بالا هست، تاییدیه اولمون. تاییدیه دوممون هم خب کراس تنکانسن از کیجونسن هستش که اینجا در جهت ساختار و صعودی شده. در یک برگشت که میتونه به خط حالا
کی جونسن باشه میتونه نقطه ورود بینه و دقیق‌تر ما باشه. ما ورودمون اگه اینجا در نظر بگیریم با توجه به گفته‌های در جلسه گذشته گفتیم که ما در این سبک معاملاتی حالا جلوتر سه تا معاملاتی هم در جلسات آینده معرفی خواهیم کرد، ولی خب اینجا برای تشخیص نقطه ورود باید میگفتیم حد ضرر و حد سودمون رو. ما حد ضررمون رو میایم شکست کف بازه 52 نظر میگیریم که اینجا شکست کف بازه 52 دوره از این نقطه، یک باکس 52 وقتی به سمت عقب بریم کف بازه 52 ما میشه اینجا. این کف بازه 52 اینجا برابر با این کف معتبره. همیشه اینطوری نیستش که کف بازه 52 برابر با یک کف معتبر باشه، ولی خب خیلی موقع اتفاق میفته. پس حد ضرر ما برابر با شکست کف بازه 52 دوره خواهد بود که اینجا برابر با شکست این کف معتبر هستش اینجا، و حد سود ما هم همونطور که گذشته گفتیم یا جلسات گذشته گفتیم برابر با اولین سطح معتبر که اینجا اولین سقف معتبر ما میشه این سقف دیگه در تایم پایین. خب مشاهده میکنیم که یک ریسک به ریوارد ایدئالی داره. یعنی چی؟ یعنی بالاتر از یک هستش و یک ریوارد 2 داره. ما وقتی ریواردهای 2 به بالاتر رو میگیم ایدئال و عالی دیگه. حالا ما نقطه ریوارد بالای 1 رو میتونیم ورود کنیم، حالا مثلا بالای 1 باشه، مثلا 1.5 باشه، حالا اینا باشه، ورود داره. ولی وقتی که ریوارد ما یک ریوارد 2 باشه و بالاتر میشه یک ریوارد عالی. اینجا یک ریوارد حالا حدوداً 2 به ما میده، خیلی ریوارد خیلی خوبی هستش و حالا مشاهده میکنیم در ادامه میره و این تارگت سقف معتبر ما رو اینجا تاچ میکنه. خب در ادامه آیا ما موقعیت داشتیم وارد معامله بشیم؟ فرض کنید ما اینجا حالا نتونستیم وارد بشیم، حالا یعنی تایم رو از دست دادیم، این زمان ورود رو از دست دادیم، رسیدیم به این نقطه، آیا میتونیم وارد بشیم؟ میایم بررسی میکنیم. خب در ادامه مشاهده میکنیم که در تایم پایین شاهد چرخش معتبر تنکانسن و در ادامه چرخش معتبر کی جونسن هستیم. یک حرکت اصلاحی، یعنی اصلاح نزولی هستیم. این حرکت اصلاح نزولی ما تا موقعی که چرخش معتبر نزولی اسپن بی اتفاق نیفته و کف بازه 52 شکسته نشه برابر با تغییر ساختار نیست، برابر با یک حرکت اصلاح نزولی هستش. خب الان از دیدگاه ایچیموکو راحت میتونیم با شیب خط اینجا کی جونسن اصلاحمون رو تشخیص بدیم، یک اصلاح نزولیه. خب شاید از دیدگاه پراکس اکشن خب سخته این بگیم اینجا یه اصلاح نزولی اتفاق افتاده دیگه. حالا سخت که نمیشه بگیم، ولی خب یه مقدار برای حالا اونایی که تازه وارد بازار معاملاتی میشن واقعا میتونه سخت باشه، ولی در ادامه خب برای خیلی میتونه حالا یک حالا چالش باشه، نمیشه بگیم. ولی خب اینجا وقتی از دیدگاه ایچیموکو میایم بررسی میکنیم، وقتی که شیب خط کی جونسن نزولی میشه، حرکت اصلاحی ما نزولی شده. یعنی تغییر شیب خط کی جونسن برابر با حالا اصلاح ما هستش، اصلاح صعودی یا نزولی. اینجا چون شیب خط کی جونسن در واقع منفی شده یا نزولی شده، حرکت اصلاحی ما نزولی شده. و این حرکت اصلاحی اگر ادامه پیدا میکرد، اشاره کردم، و اسپن بی ما چرخش معتبر داشت و کف بازه 52 میشد، بله این حرکت اصلاحی تبدیل میشد به ساختار نزولی. ولی تا موقعی که کف بازه 52 شکسته نشده و اسپن بی ما چرخش نزول معتبر نداشته باشه، این حرکت اصلاح نزولی ما تبدیل به ساختار یا روند نزولی نخواهد شد. خب اینجا از روی خط کی جونسن چون شیبش منفی شده، خب ما شاهد یک اصلاح هستیم. نقطه اگه ما میخوایم وارد بشیم میایم بررسی میکنیم. ما ساختارمون صعودی هستش، بله در جهت ساختار صعودی تایم بالا هستش، با یک نگاه آنی میتونیم تشخیص بدیم هم ساختار تایم پایین و هم ساختار تایم بالا رو با یک نگاه با شیب خط اسپن بی. خیلی راحت، ساده و دقیق. تایید اولمون رو داریم. تایید دوممون چیه؟ باید یک کراس صعودی تنکانسن از کی جونسن در جهت ساختار داشته باشیم که ما اجازه ورود داشته باشیم. چرا من میگم با تایید دوم باید کراس تنکانسن از کی جونسن یا چرخش معتبر تنکانسن که بعدش میشه کراس
تکنسن کیجونسن. چرا باید اینو من تاکید دارم؟ علت داره، این همونطوری اتفاقی نیستش. ما اینجا وقتی میگیم ساختار ما صعودی میشه یا نزولی میشه، در واقع ما وقتی ساختارمون صعودی میشه یعنی مانع اسپن رو رد میکنیم، یا وقتی که ساختار ما نزولی میشه یعنی مانع اسپن رو رد میکنیم. حالا اینجا وقتی که کراس تنکانسن اشکی-جونسن اینجا منظور هستش، وقتی صعودی میشه ما مانع اشکی-جونسن رد میکنیم. ببین با این دید در ایچیموکو نسبت به کراس تنکانسن اشکی-جونسن یا حتی اسپن بی نگاه کنید. وقتی میگیم کراس تنکانسن اشکی-جونسن یعنی شکست خط تنکانسن از کی-جونسن، یعنی رد کردن مانع کی-جونسن. یه مانع رو ما رد کردیم. خب ما وقتی که این مانع رو رد میکنیم جلومون خیلی باز میشه برای حرکت قیمتی دیگه، با ریسک کمتر، با اطمینان خیلی بیشتری میتونیم وارد معامله بشیم. پس این کراس تنکانسن از کی-جونسن یعنی شکست مانع کی-جونسن، برطرف شدن مانع کی-جونسن، اینطوری بخوایم خیلی ساده بگیم. یا وقتی که میگیم چرخش معتبر اسپن بی یعنی شکست مانع اسپن بی، یعنی وقتی که ما اینجا یک چرخش صعودی اسپن بی داریم یعنی مانع اسپن بی رو رد کردیم، قیمت اومده بالای خط اسپن بی. مشاهده میکنید دیگه وقتی شیب خط اسپن بی صعودیه قیمت تنکانسن کی-جونسن میان بالای خط اسپن بی. حالا بیشتر تنکانسن قیمت اینجا مد نظرمونه. وقتی اینجا میگیم شرط دوم ما یا تایید دوم ما برای نقطه ورود کراس تنکانسن از کی-جونسن هستش، یعنی که مانع کی-جونسن رو رد میکنیم. این خیلی مهمه. ما اگه اینجا بدون تایید کراس تنکانسن از کی-جونسن تایید ورود داشته باشیم، در این مانع کی-جونسن رو رد نکردیم. اینجا تایید شرایط نقطه ورود برای ما مهیا شده. ما ساختارمون در تایم پایین 15 دقیقه در جهت ساختار تایم بالا هستش، یعنی صعودی هستش. چون ساختار تایم بالای ما صعودی هستش، در تایم پایینم شرط اولمون این بود که در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله بشیم دیگه. خب اینجا تایم پایین ما صعودی هستش ساختارمون. و تایید دوممون که کراس تنکانسن از کی-جونسن بود برای ما تایید شده که در واقع ما با این تاییدیه دوم مانع کی-جونسن همونطور که اشاره شد رد میکنیم و وقتی که تاییدیه دوم صادر میشه ما مجاز هستیم که وارد معامله بشیم. خب اینجا اگه نقطه ورودمون رو بعد از چرخش صعودی تنکانسن و کراس تنکانسن از کی-جونسن قرار بدیم، مشاهده میشه که ما حد ضررمون رو با توجه به مطالبی که در جلسه ششم گفته شد برابر با شکست کف بازه $52 قرار میدیم که از وقتی که این نقطه ما وارد معامله بشیم شکست کف بازه $52 ما برابر با این نقطه میشه و طبیعتاً حد سود ما میشه برابر با اولین سقف معتبر که این سقف برای ما میشه. خب همونطور که مشاهده میکنید ورود ما با یک ریوارد مناسب هستش. در واقع ریسک به ریوارد ما مناسبه که یعنی در حقیقت حد ضرر به حد سود ما بالاتر از یک هستش. یعنی اینجا مشاهده میکنید تقریبا بالاتر از حتی ریوارد 2 هستش و یک ریوارد ایدئال هستش برای ورود. خب در ادامه مشاهده میشه که تارگت ما تاچ میشه و با توجه به مطالبی که در جلسه گذشته اشاره شد شکست سطوح معتبر برابر با عبور تنکانسن از اون سطح خواهد بود و در ادامه این اتفاق خواهد افتاد که تنکانسن از این سطح معتبر عبور میکنه و این سطح معتبر برای ما در واقع با عبور تنکانسن یعنی شکست توسط تنکانسن بی اعتبار میشه، سفارشات این سطح در واقع مصرف میشه. خب ما چرا نمیایم شکست رو با کندل یا قیمت در نظر بگیریم؟ خب همونطور که میدونید و
در جلسات گذشتم اشاره شد، شکست با قیمت میتونه برای ما شکست‌های معتبری نباشه، چون ما بر روی نمودار فراوان این مورد رو مشاهده میکنیم که قیمت اومده یک سطحی رو شکسته و بعدش حالا شاهد شکست کامل اون سطح نبودیم یا حتی شاهد تغییر روند یا ساختار نبودیم. ولی وقتی که میایم شکست سطوح رو با تنکانسن در نظر میگیریم، در واقع خط تنکانسن تایید کننده شکست با قیمت برای ما خواهد بود. خب اینجا وقتی که بر روی تایم بالا، یعنی تایم 1 ساعته، بر روی نمودار قیمت تمرکز میکنیم و مشاهده میکنیم، میبینیم که برای ما یک ابر کومو قرمز تشکیل شده، ولی تا وقتی که چرخش معتبر نزولی اسپن بی تایید نشه، این سویچ کومو که منجر به یک ابر کومو قرمز کوچکی هم شده، برای ما برابر با تغییر روند یا ساختار نیست. متاسفانه خب میان و ایچیموکو رو حالا بر اساس شکل‌ها و حالا یک سری خطوط فرضی در نظر میگیرن که اگر قیمت برسه به این نقطه ما شاهد برگشت خواهیم بود، یا یه سری همشکلی ها در نظر میگن. من میخوام این واقعیت رو به شما بگم که ما اگر بیایم در ایچیموکو بر اساس شکل اجزا یا همشکلی اجزا یا بر اساس یه سری خطوط فرضی اگر رسید قیمت اینجا ما برگشت و ریورس داریم، اگر بر اساس اینا بخوایم ما تحلیل و معامله گری انجام بدیم، ما در واقع به سمت احتمالات و شانس رفتیم و از اون منطق پراکسیشن بیشتر فاصله گرفتیم. این یک واقعیتیه که بعد اینجا بهش اشاره بشه. خب اینجا اگر ما می اومدیم بر اساس شکل، یعنی میگفتیم خب اینجا سویچ کومو رخ داده، سویچ کومو برابر با تغییر ساختار. خب این کاملا اشتباهه. تغییر ساختار از دیدگاه ایچیموکو یعنی چرخش معتبر اسپن بی، یعنی وقتی که شیب اسپن بی تغییر میکنه، همزمان باید بر روی نمودار قیمت هم سقف و کف بازه 52 دوره شکسته بشه. اینجا اولا که شیب خط اسپن بی تغییر نکرده، این شیبش همچنان مثبته. این نکته اول که نقض میکنه این شکل ما رو که اینجا سویچ کومو داده. نکته دوم، مثلا ما اینجا سقف و کف یا در واقع کف بازه 50 دوره شکسته نشده، یعنی شما با این سویچ کومو در این نقطه اگر بیایید 26 کندل به سمت عقب بیایم و بررسی کنیم، میبینیم مثلا کف بازه 52 دوره، حالا این حدود شاید بیفته، شکسته نشده. پس این اصلا سویچ کومو برای ما معتبر نیستش. اولا که چرخش معتبر نزولی اسپن بی رو نداشتیم، دوم که همزمان با چرخش اسپن بی اگر میخوایم معتبر باشه باید بر روی نمودار قیمت هم سقف و کف بازه 52 دوره شکسته بشه. اینجا میشه کف بازه 52 دوره، چون چرخش باید یه چرخش نزولی باشه. وقتی چرخش نزولی باشه کف بازه 52 دوره شکسته میشه. در چرخش صعودی هم که سقف بازه 52 دوره شکسته بشه. در کل این میشه که ما نمیتونیم در واقع بر اساس شکل اجزا بیام تصمیم بگیریم که اینجا آقا تغییر ساختار انجام شده. تغییر ساختار از دیدگاه ایچیموکو برابر با چرخش معتبر اسپن بی است. حالا جلوتر می‌بینیم اسپن بی هم با چرخش داشتیم. اینجا نگاه کنید شیبش تغییر کرده دیگه، چرخشه. آیا این چرخش معتبر؟ خیر، چون وقتی میایم 26 کندل قبل روی نمودار قیمت بررسی می‌کنیم می‌بینیم خیر، کف بازه 52 دوره شکسته نشده. پس این چرخش نزولی علت چی بوده؟ علت این چرخش نزولی از دست دادن سقف بازه 52 دوره یا کسر بازه 52 دوره بوده. در واقع علتش این بوده. این چرخش معتبر نیست. پس در ایچیموکو برای ما چرخش معتبر اجزا خیلی مهم هستش، چون در چرخش معتبر اجزا ما مومنتوم حرکت و ایجاد حرکت خواهیم داشت. در چرخش غیر معتبر که اینجا مشاهده میکنید اصلا ما مومنتوم حرکتی نداریم. اینجا یک چرخش غیر معتبر بوده. چرا؟ چون وقتی میایم بر روی نمودار قیمت در 26 کندل قبل بررسی میکنیم میبینیم کف بازه 50 دوره همزمان با این چرخش نزولی اسپن بی شکسته نشده و مشاهده میکنید که اصلا این چرخش یه چرخش کاملا نامعتبر هستش. پس ما در ایچیموکو با چرخش های معتبر در واقع
کار داریم، با چرخش‌های نامعتبر هیچ کاری نداریم، چون هیچ اعتباری برای ما نخواهند داشت. خب بریم بر روی نمودار بعدی. در تایم پایینتر بیایم و این حالت ورودمون رو، یعنی تایید نقطه ورودمون رو در تایم پایینتر 1 دقیقه و 5 دقیقه بررسی کنیم. خب اینجا تایم بالای ما میشه تایم 5 دقیقه، تایم پایین ما میشه تایم 1 دقیقه. این نسبت همونطور که در اوایل جلسه اشاره شد، هر چقدر به نسبت 1:4 نزدیکتر باشه، اون نسبت تایم پایین به تایم بالای ما استانداردتر خواهد بود و اون حالت فراکتالی در واقع تحلیل و معامله‌گری ما دقیق‌تر و بهتر بر روی چارت مشاهده خواهد شد. خب اینجا در تایم بالا که تایم 5 دقیقه ما میشه، با یک نگاه خیلی ساده و سریع میتونیم شیب خط اسپن بی رو تشخیص بدیم. چون شیب خط اسپن بی صعودی هستش، در نتیجه ساختار ما با یک نگاه خیلی ساده، یک ساختار کلی ما یا ساختار اصلی ما در تایم بالا صعودی هستش. پس در نتیجه ما در تایم پایین اجازه داریم در جهت ساختار صعودی تایم بالا وارد معامله بشیم. این باعث میشه که ریسک معاملات ما بیاد بسیار پایین‌تر. خب در این ساختار صعودی مشاهده می‌کنیم در تایم بالا یک حرکت اصلاحی داشتیم. همین حرکت اصلاحی رو اگه بخوایم از دید فراکتال بررسی کنیم، این حرکت اصلاحی اشاره شد که در تایم پایین برابر با این حرکت اصلاحی نزولی در تایم پایین برابر با یک ساختار یا روند نزولی خواهد بود. همونطور که مشاهده می‌کنید این فراکتال رو برای ما در واقع مشخص میکنه، چون نسبت تایم پایین و تایم بالا ما یک نسبت استاندارد و نزدیک به استاندارد 1:4 هستش. در نتیجه این حالت برای ما خیلی بهتر، این حالت فراکتالی خیلی بهتر برای ما اتفاق میفته که حرکت اصلاحی نزولی در تایم بالا برابر با یک روند یا ساختار نزولی در تایم پایین خواهد شد. در ادامه مشاهده میکنیم که با چرخش معتبر اسپن بی و شکست کف بازه 52 دوره ما اینجا یک در واقع تغییر ساختار به از صعودی به نزولی داریم در تایم پایین یا تایم 1 دقیقه و وقتی که این اتفاق برای ما میفته به صورت فراکتالی همزمان بر روی تایم بالام شاهد چرخش نزولی معتبر تنکانسن هستیم. پس چرخش معتبر نزولی اسپن بی در تایم پایین معادل یا برابر خواهد بود با چرخش نزولی تنکانسن در تایم بالا. این بهترین تعریفی میتونه برای حالت فراکتالی باشه، در صورتی که نسبت اشاره شد نسبت تایم فریم پایین و بالا یک نسبت استاندارد 1:4 باشه و حتی به این نسبت نزدیکتر باشیم. خب در ادامه مشاهده میکنید که با چرخش نزولی اسپن بی و تغییر ساختار از صعودی به نزولی در تایم پایین از نقطه شکست کف بازه 52 دوره، این نقطه اگر یک بازه 52 دوره به سمت عقب بریم، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما برابر با سقف معتبر میشه، همونطور که در جلسات گذشته مفصل به تشخیص سقف و کف معتبر اشاره شد. خب این سقف معتبر در تایم پایین از دیدگاه فراکتال برابر با سقف اصلی در تایم بالا خواهد بود. خب ما اشاره کردیم که تشخیص سقف و کف اصلی در ایچیموکو برابر با چرخش معتبر کیجونسن هستش. اینجا وقتی که کیجونسن چرخش معتبر نزولی داره، یعنی کف بازه 26 دوره شکسته میشه، از نقطه چرخش یا شکست کف بازه 26 دوره اگر یک بازه 26 دوره به سمت عقب بریم، بالاترین سقف بازه 26 دوره ما برابر با سقف اصلی میشه و در واقع اینجا حالت فراکتالی تایم پایین و تایم بالا کاملا مشاهده میشه که سقف و کف‌های اصلی که اینجا یک سقف اصلی هستش در تایم بالا برابر میشه با سقف و کف‌های معتبر در تایم پایین که اینجا برابر با سقف معتبر در تایم پایین هستش. در ادامه با چرخش صعودی اسپن بی و شکست بالاترین سقف بازه در این نقطه 52 دوره بر روی نمودار قیمت ما یک تغییر ساختار از حالت نزولی به صعودی رو خواهیم داشت که در تایم بالام اگر بخوایم حالت فراکتالی و مولتی تایم بررسی کنیم، این چرخش صعودی اسپن بی یا شکست سقف بازه 52 دوره معادل میشه با چرخش
صعودی تنکانسن یا کراس تنکانسن از کیجونسن که مشاهده میکنید دیگه، در این محدوده اتفاق میفته، یعنی بین چرخش صعودی تنکانسن تا کراس تنکانسن از کیجونسن، کراس صعودی تنکانسن از کیجونسن برابر میشه با تغییر ساختار در تایم پایین نسبت فراکتالی در ایچیموکو خواهد بودش. خب اینجا چون تغییر ساختار داریم از حالت نزولی به صعودی، خب از این نقطه‌ای که شکست سقف بازه 50 دوره اتفاق میفته، اگر یک بازه 50 دوره به سمت عقب بریم، پایین ترین کف بازه 52 دوره ما که این نقطه میشه برابر کف معتبر میشه. در تایم بالا حالت فراکتالیش رو بخوایم بررسی کنیم، این کف معتبر معادل میشه با این کف اصلی در تایم بالا که اینجا اگر دقت کنید بعد از که چرخش صعودی معتبر کیجونسن اتفاق میفته، از این نقطه اگر 26 کندل به سمت پایین بریم، پایین ترین کف بازه 26 دوره برابر با کف اصلی خواهد شد. خب اینجا برای تایید نقطه ورود ما دو تا شرط نیاز داشتیم. یکی این که ساختار تایم پایین ما باید در جهت ساختار تایم بالا باشه. تایم بالا ساختار ما صعودی مشخصه، تایم پایین ما بعد از این که چرخش صعودی اسمن بی اتفاق افتاد مشاهده میکنید که ساختار صعودی شده. خب بعد از این که ساختار صعودی میشه، کراس تنکانسن از کیجونسن هم مشاهده میکنید که صعودی هستش. خب ما در پولبک مجاز هستیم که وارد بشیم. حالا پولبکی که به کیجونسن زده میشه، اشاره کردم که حتما نباید منتظر پولبک باشیم، ولی خب پولبک میتونه یه نقطه بهینه و مناسب تر باشه. اینجا قبل از این که تنکانسن ما چرخش نزولی داشته باشه، چند کندل قبلش ما یه پولبکی ناقص حتی به سطح کیجونسن داریم. تو این نقطه میتونستیم وارد بشیم و خب طبیعتا حد ضرر ما با توجه به مطالبی که در گذشته گفته شد برابر با شکست کف بازه 52 دوره خواهد بود که این نقطه خواهد بود. ببین اینجا دیگه شکست کف بازه 52 دوره ما برابر با این کف معتبر نیست. اشاره کردم بعضی موقع خب یا اکثر موقع این اتفاق میفته که شکست کف بازه یا سقف بازه 50 دوره برابر با کف و سقف معتبر میشه، ولی اینجا نه. اینجا این در واقع میشه یک کف اصلی میشه در نظر بگیریم در تایم پایین. خب اینجا شکست کف بازه 50 دوره ما این نقطه میشه، یعنی از نقطه‌ای که ما وارد میشیم اگر یک بازه 50 دوره به سمت عقب بریم، کف بازه 50 دوره ما میشه اینجا. خب اینجا نقطه ورود ما خواهد بود در این پولبک و حد ضرر رو مشخص کردیم، شکست کف بازه 50 دوره. حد سود ما میشه اولین سقف معتبر که اینجا در تایم پایین اولین سقف معتبر این سقف خواهد بودش. خب مشاهده میکنیم که یک ریسک و ریوارد ایدئالی داره، یعنی بالاتر از حتی 2 هستش، چون ما اشاره کردیم ریسک و ریواردهای 2 به بالاتر رو ما میگیم ایدئال هستش و ها ریواردهای بالاتر از 2 هم میتونیم وارد بشیم دیگه. خب در جلسات گذشته اشاره کردیم به ریسک و ریوارد دیگه. در واقع ریسک ما میشه اون حد ضرر ما نسبت به نقطه ورود ما و ریوارد ما میشه اون حد سود ما نسبت به نقطه ورودمون. خب مشاهده میکنیم که در ادامه حالا قیمت حرکت کرده و اون تارگت ما رو که میشه این سقف معتبر به زیبایی تاچ کرده. آیا ما در ادامه این حرکت میتونستیم وارد بشیم اگر اینجا موفق به نقطه ورود نشدیم؟ بریم با هم بررسی کنیم. خب مشاهده میکنید که در ادامه حرکت در تایم پایین ما ساختارمون نزولی میشه با شکست کف بازه 50 دوره و چرخش نزولی معتبر اسپن بی و اینو اگر بخوایم بر روی تایم بالا بررسی کنیم برابر میشه با چرخش نزولی تنکانسن لحاظ فراکتالی. خب وقتی این اتفاق افتاد این سقف برای ما سقف معتبر ایجاد میشه و در ادامه مشاهده میکنیم که با ظهور اسپن بی چرخش صعودی داشته و ساختار ما از نزولی به صعودی تغییر کرده. ببین ما حتما نباید وقتی که ساختارمون صعودی و نزولی میشه مخصوصا در تایم پایین انتظار یک روند یا ساختار طولانی و بلندی داشته باشیم. مخصوصا در تایم پایین ممکنه که ساختار ما خیلی کوتاه باشن و وقتی که ما میایم ساختار رو با چرخش معتبر اسپن بی تشخیص میدیم حتی ساختارهای جزئی یا کوچک رو میتونیم به راحتی مشخص کنیم. این
امتیاز و آپشنی هستش که ایچیموکو حالا نسبت به پروسکشن داره، چون شاید با پروسکشن نتونیم خیلی دقیق ساختارهای ریز رو در تایم فریم های پایینتر مشخص کنیم، ولی اینجا راحت با چرخش معتبر اسپن و شکست سقف و کف بازه 50 دوره میتونیم ساختارهای حتی کوچک رو مشخص کنیم. خب در ادامه با چرخش معتبر صعودی اسپن بی و شکست سقف بازه 50 دوره در این نقطه مشاهده میکنیم که پایینترین کف بازه 52 دوره ما که این کف میشه با اون کف معتبر در نظر گرفته میشه. این نقطه رو اگه میخوایم فراکتالی بر روی تایم بالا بررسی کنیم دقیقاً میشه این نقطه که برابر با چرخش صعودی تنکانسن و کراس صعودی تنکانسن از کیجونسن هستش و این کف برای ما برابر با کف معتبر خواهد شد. ما اگه اینجا بخوایم تایید نقطه ورود بگیریم، ساختار ما صعودی شده، ما میتونیم و کراس تنکانسن از کیجونسن هم در ادامه که ساختار صعودی میشه صعودی شده، ما میتونیم در اولین پولبکی که حالا به کیجونسن زده میشه در این نقطه وارد بشیم و حد ضرر اون رو برابر با شکست کف بازه 50 دوره قرار بدیم که این شکست کف بازه 50 دوره اینجا برابر با این کف معتبر میشه در واقع و حد سود ما برابر با اولین سطح معتبر که اینجا یه سقف معتبر هست در نظر میگیریم. اینجا رو نمیتونیم در نظر بگیریم در ادامه. اولین سقف معتبر ما اگر ما میخوایم اینجا وارد بشیم میشه این نقطه. خب مشاهده میکنیم یک ریوارد قابل قبول داره، حالا یک ریوارد شاید 2 نباشه ولی بالاتر از ریوارد 1 و قابل قبول است و مشاهده میکنیم قیمت میاد و این نقطه رو تاچ میکنه. حالا ما میتونیم اینجا کامل خارج بشیم یا میتونیم ریسک فری انجام بدیم، یعنی نصف حجم معامله رو اینجا خارج بشیم در سود و نصف حجم معامله رو قرار بدیم در تارگت بعدی که میشه سطح معتبر یا سقف معتبر بعدی که در این نقطه میشه. خب مشاهده میکنیم که قیمت رفته و تارگت ما رو تاچ کرده. خب اینجا مشاهده میکنید که بعد از اینکه تنکانسن از این سطح عبور میکنه، یعنی سطح رو میشکونه، این در واقع سفارشات این سطح برای ما مصرف میشه و این سطح برای ما بی‌اعتبار میشه و میتونیم این سطح رو در نظر نگیریم و در واقع پاکش کنیم. یک بار عبور تنکانسن از یک سطح معتبر برای باب مصرف شدن سفارشات اون سطح خواهد بود و اون سطح رو دیگه در نظر نمیگیریم و پاکش میکنیم. در واقع در ادامه هم همینطور دیگه، در بالاتر هم باز تنکانسن از این سطح معتبر یا سقف معتبر بالایی عبور کرده. وقتی که تنکانسن عبور میکنه ما سفارشات این سطحمون دیگه مطمئن میشیم که مصرف شده. در واقع عبور تنکانسن از این سطح معتبر تایید کننده شکست با کندله، یعنی اینجا عبور تنکانسن تایید میکنه شکست با کندلو و این اعتبار تنکانسن رو در ایچیموکو برای ما مشخص میکنه. ما وقتی در ابتدای دوره اشاره شد میخوایم در این دوره ایچیموکو رو با منطق پروسکشن با هم بررسی کنیم، اینجا دیگه در این جلسه خیلی نکته ها مشخص میشه که وظایف هر کدوم از خطوط رو اومدیم بر اساس منطق پروسکشن مشخص کردیم و این خیلی ارزشمند هستش. به جای اینکه یک نگاه اجمالی و کلی به ایچیموکو داشته باشیم و بیم فقط بر اساس شکل اجزا بگیم اینجا چه اتفاقی میفته، اومدیم بر اساس منطق پروسکشن اومدیم ایچیموکو رو بررسی کردیم. عبور تنکانسن از یک سطح برای با شکست اون سطح میشه تایید کننده حرکت قیمت خواهد بودش. ما بارها بر روی نمودار اشاره کردم دیگه، مشاهده میکنیم و دفعات خیلی زیاد این اتفاق میفته که قیمت اومده یه سطحی رو رد کرده و میبینیم که اون سطح حتی شکسته نشده و دوباره قیمت برگشت کرده و روندم تغییر کرده. این نشون میده که با قیمت تایید گرفتن از شکست خب میتونه یه ذره در واقع اعتبار کمتری داشته باشه نسبت به تایید شکست با تنکانسن. خب برای اینکه این جلسه خیلی بهتر و کاملتر یادگیریش انجام بشه بریم و بر روی نمودار قیمت واقعی یا چارت واقعی هم بررسی داشته باشیم و با هم بیایم به صورت حالا یا بک تست بیایم بررسی کنیم این اتفاقایی که در این جلسه انجام شد بر روی نمودار و در واقع تحلیل و معامله‌گری رو بر روی چارت واقعی با هم بررسی داشته باشیم برای یادگیری بهتر. با من همراه باشید. نمودار معاملاتی طلا رو مشاهده می‌کنید. در
تایم بالای 1 ساعته و تایم پایین 15 دقیقه. میخوایم از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال تحلیل و معامله‌گری و تشخیص نقطه ورود رو با هم بررسی کنیم. خب همونطور که اشاره شد، برای تایید و تشخیص نقطه ورود ما در ابتدا باید به ساختار تایم بالا نگاه کنیم و ساختار اصلیمون رو در تایم بالا مشخص کنیم. خب اینجا مشاهده میشه که در تایم بالا که تایم 1 ساعته ما هستش، ساختار ما نزولی هستش. پس ما در تایم پایین که تایم 15 دقیقه است مجاز هستیم در جهت ساختار نزولی تایم بالا که ساختار اصلیمون میشه وارد معامله بشیم. این تایید اول ما هستش برای تشخیص نقطه ورود. و تایید دوممون هم که اشاره کردیم، بعد از تایید ساختار باید با کراس تینکانسن از که جونسن در جهت ساختار وارد معامله بشیم. خب اینجا وقتی که به سمت جلو حرکت میکنیم در تایم بالا، در تایم پایین مشاهده میکنیم که اینجا وقتی که در تایم بالا تینکانسن یک چرخش صعودی معتبر داره، اشاره شد به صورت فراکتالی، باید در تایم پایین ما شاهد یک در واقع تغییر ساختار صعودی باشیم. خب ما اینجا چرخش صعودی تینکانسن رو اگه تو این محدوده علامت بزنیم و اینجا ما یک چرخش معتبر صعودی تینکانسن داشتیم، اینجا در تایم پایین ما باید شاهد تغییر ساختار باشیم، چون اشاره شد که وقتی که نسبت تایم پایین و تایم بالا یک نسبت استاندارد 1:4 باشه، تغییر ساختار در تایم پایین برابر با که حالا برابر با چرخش معتبر اسپن بی میشه، در تایم بالا برابر با چرخش تینکانسن و کراس تینکانسن از که جونسن خواهد بودش به صورت فراکتالی. خب در تایم پایین میایم اینو با هم بررسی میکنیم که آیا وقتی که قیمت به این نقطه برسه که تینکانسن ما در تایم بالا چرخش صعودی داشته، آیا در تایم پایین هم ما شاهد تغییر ساختار صعودی هستیم؟ بله. اینجا مشاهده میکنیم که با چرخش صعودی اسپن بی، یعنی شیبش وقتی عوض میشه اینجا، همزمان باید بر روی نمودار قیمت هم وقتی که 26 کندل به سمت عقب میریم، همزمان بر روی نمودار قیمت مشاهده میکنیم که بالاترین سقف بازه 52 دوره ما که این سقف میشه، اگه ما یک بازه 52 رسم کنیم، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما اینجا میشه. وقتی این بازه بالاترین سقف بازه 52 رو شکسته میشه، این چرخش اسپن بی ما اینجا تایید میشه، یعنی یک چرخش معتبر میشه و برابر با تغییر ساختار هستش و از نقطه‌ای که شکست بالاترین سقف بازه 52 اتفاق میفته، اگر یه باکس رسم کنیم که همچون که رسم شده، پایین ترین کف این بازه به عنوان کف معتبر در واقع در نظر گرفته خواهد شد. یعنی این کف به عنوان کف معتبر در تایم پایین در نظر گرفته میشه. خب من برای اینکه سطوح معتبر در تایم پایین و بالا متمایز بشن از هم دیگه، ما میتونیم سطوح معتبر در تایم پایین رو حالا با رنگ اینا رو متمایز کنیم یا تفکیک کنیم از هم دیگه. به طور مثال مثلا در تایم پایین میتونید سطوح معتبر رو با رنگ حالا کم رنگتر خاکستری رنگ مشخص کنید، در تایم بالا سطوح معتبر رو با رنگ حالا پررنگتر سیاه رنگ مشخص کنید که این بر روی چارت در هر تایم فریمی که برید، حالا چه پایین چه بالا، اینا دیگه سطوح معتبر تایم پایین و بالا قابل مشاهده و متمایز در واقع هستش، از هم دیگه میتونید راحت تشخیص بدید. خب اینجا در تایم پایین ما ساختارمون صعودی شد، ولی در تایم بالا همچنان ساختارمون نزولی هستش که کاملا مشخص هستش. خب ما اجازه داریم در تایم پایین در جهت ساختار تایم بالا که نزولی هست وارد معامله شیم. اولین شرط تایید نقطه ورودمون این هست. شما با هر سبک معاملاتی هم بخواید وارد تایید نقطه ورود بگیرید، باید در ابتدا ساختار رو تشخیص بدید، در واقع ساختار تایم بالا رو تشخیص بدید که وقتی در تایم پایین در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله میشید، در واقع دقت معامله شما افزایش پیدا میکنه و نقطه ورود و خروج شما دقیق‌تر و بهینه‌تر خواهد شد. خب اینجا چون ساختار ما
در تایم پایین صعودی شده باید صبر کنیم که ساختار ما نزولی بشه در جهت ساختار تایم بالا که اولین شرط نقطه ورود اون تایید بشه. خب به سمت جلو حرکت میکنیم نمودار قیمت رو در تایم بالا و در تایم پایین هم همینطور به سمت جلو حرکت میکنیم. ساختار ما در تایم پایین همچنان صعودیه. چرا؟ چون اسپن بی ما چرخش معتبر صعودی داشته و شیب خط اسپن بی صعودی شده که کاملا مشخص هستش. خب اینجا در تایم پایین مشاهده میشه که با شکست پایین ترین کف بازه 52 دوره که در واقع این نقطه میشه، ما تغییر ساختار از صعودی به نزولی رو در تایم پایین 15 دقیقه شاهد هستیم. خب وقتی از این نقطه یک بازه 52 دوره اینجایی که شکست پایین ترین کف بازه 52 اتفاق افتاده، یک بازه 52 دوره وقتی به سمت عقب بریم، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما همچنان که در جلسات گذشته برای تشخیص سطوح معتبر اشاره شد، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما به عنوان سقف معتبر در نظر میشه. خب هممون میدونیم که با توجه به جلسات گذشته که وقتی سقف و کفی در واقع معتبر میشه، اون سقف و کف در واقع نقطه ورود معامله‌گران بزرگ و سازمانی هستش که میان سفارشات خودشون رو در این نقطه قرار میدن و احتمالی که قیمت بیاد به این سطوح معتبر واکنش نشون بده بسیار بسیار بالا هستش. ممکنه قیمت راحت سقف و کف‌های فرعی و اصلی رو بشکونه همونطور که مشاهده میکنیم در ادامه، ولی وقتی سقف و کفی معتبر میشه ما شاهد واکنش قیمت به اون سطح هستیم. یعنی احتمال اینکه قیمت بیاد به اون سطوح معتبر و یا سطح معتبر واکنش نشون بده بسیار زیاده و وقتی که سقف و کفی معتبر نیست یا حالا یا سقف و کف فرعی یا اصلی هستش، احتمال شکست اون سقف و کف زیاد هستش. این فرق سطوح معتبر با سقف و کف‌های فرعی و اصلی هستش، هم در پراس اکشن و هم در ایچیگوکو. خب اینجا ساختار تایم بالای ما نزولی شد. این سقف به عنوان سقف معتبر در نظر گرفته میشه و در واقع اینجا ما مجاز هستیم که وارد معامله بشیم. یعنی اولین شرط معامله ما اینجا تایید میشه. شرط معامله ما، اولین شرط ما چی بود؟ در جهت ساختار تایم بالا. بله ساختار ما نزولی شده، ولی آیا ما اگر اینجا وارد بشیم ریوارد مناسبی داره؟ خیر، چون ما اگر این نقطه وارد بشیم که حالا کلاس تنکانسن کیجونسن هم در جهت ساختار تایید شده اون بالاتر، ولی اگر ما این نقطه وارد بشیم، اینجا وارد بشیم، مشاهده میکنید که تارگت رو اگر بیایم اولین کف معتبر در نظر بگیریم و در واقع حد ضررمون هم شکست بالاترین سقف بازه 50 دوره که اینجا برابر با این سقف معتبر هم میشه در نظر بگیریم، مشاهده میکنیم که اصلا ریوارد مناسبی نداره و ما مجاز نیستیم که این نقطه وارد معامله بشیم. پس باید صبر کنیم تا تاییدیه لازم رو بگیریم و بعد وارد معامله بشیم. خب به سمت جلو حرکت میکنیم ببینیم آیا تاییدیه نقطه ورود برای ما صادر میشه یا خیر. خب اینجا مشاهده میکنیم که وقتی که قیمت ساختار ما نزولی میشه، ما شاهد یک حرکت اصلاحی هستیم، یک حرکت اصلاح صعودی در جهت ساختار نزولی. چرا میگم یک حرکت اصلاح صعودی؟ چون تا موقعی که این سقف بازه 52 دوره اینجا اشاره می‌بینید، یعنی اینجا سقف بازه 52 دوره شکسته نشده. اینجا تا موقعی که این سقف بازه 52 دوره ما اینجا شکسته نشه، ما ساختارمون صعودی نمیشه. اینجا همچنان ساختار ما نزولی هست. سقف بازه 52 دوره ما کجا میشه؟ دقیقاً این نقطه میشه. این نقطه میشه. این اگه میشکست حتی با شادو قیمت، ساختار ما بله صعودی میشد در تایم پایین. ولی تا اون موقعی که این سقف بازه 52 شکسته نشده، اسپن بی چرخش صعودی معتبر نداشته باشه، این حرکت هرچند حتی کیجونسن چرخش معتبر داشته باشه، این حرکت برابر با یک حرکت اصلاح صعودی در جهت ساختار نزولی هستش. خب ما اینجا یک حرکت اصلاح صعودی داشتیم. تنکانسن ما چرخش داشت به عنوان شروع حرکت اصلاحی و در ادامه کیجونسن ما هم چرخش صعودی معتبر داشت، ولی اشاره شد دیگه تا موقعی که سقف بازه 52 رو شکسته نشه و ساختار ما صعودی نشه، این حرکت برای ما یک حرکت اصلاحی هستش در جهت ساختار نزولی. خب اینجا
باید منتظر تایید نقطه ورود باشیم. ساختار ما نزولی هستش، بله، در جهت ساختار تایم بالا. اینجا مشاهده میکنید که تینکانسن ما چرخش نزولی داشته و در ادامه شاهد کراس نزولی تینکانسن کیجونسن هستیم. در واقع اینجا تایید دوم ما که میشه کراس نزولی تینکانسن از کیجونسن در جهت ساختار برای ما صادر شد و ما اینجا مجاز هستیم وارد معامله بشیم. خب آیا مورد یا موقعیت بهتر مونوتیپ یا نقطه بهینه‌تر برای ما اینجا ایجاد میشه؟ بله، معمولا اشاره شد که در پولبک به کیجونسن ما شاید یک موقعیت بهتر معاملاتی هستیم. مثلا اینجا یک پولبکی به کیجونسن زده بود، ولی قرار نیست همیشه ما بعد از اینکه تاییدیه ساختار و تاییدیه کراس تینکانسن کیجونسن صادر شد همیشه منتظر پولبک باشیم. بعضی موقع می‌بینیم یک حرکت با مومنتوم قویه و به ما فرصت پولبک هم نمیده و ما اونجا باید با تاییدیه دوم که میشه کراس نزولی اینجا تینکانسن کیجونسن وارد معامله بشیم. ولی بعضی موقع خب می‌بینیم یک حرکت مومنتوم قوی نیست و اکثر موقع میاد پولبک رو به ما میده، همچون که اینجا پولبک رو به ما داده. خب ما اینجا اگر در این پولبک وارد معامله میشوریم در جهت ساختار نزولی تایم بالا که تایم پایین هم ساختار ما نزولی هستش، اینجا وارد میشدیم، تارگت ما میشد اولین کف معتبر و استاپ ما میشد شکست، در واقع شکست سقف بازه 52 دوره. شما اگر از این نقطه که تایید نقطه ورودتون صادر میشه یک بازه 52 دوره به سمت عقب بری، بالاترین سقف بازه 52 دوره ما اینجا میشه دیگه. اینجا دیگه برابر نیستش حد ضربمون برابر بشه با این سقف معتبر. در اگر جلوتر تایید میداد شاید برابر میشد، ولی اینجا نه. پس همیشه قرار نیستش که حد ضرب ما برابر با سقف و کف معتبر بشه. حد ضرب ما برابر با شکست سقف کف بازه 52 دوره است. حالا بعضی موقع برابر میشه با سقف و کف معتبر. خب اینجا اگه وارد میشدیم مشاهده میکنیم که به ما یک ریوارد مناسبی میداد دیگه، حتی به ما یک ریوارد دوی میداد که میشد بگیم یک ریوارد ایدئال و عالی به ما میداد، چون اشاره شد ریوارد 2 به بالا میشد برای ما ایدئال و ریوارد بالاتر از یک هم خب قابل قبول بود برای ما. خب ببینیم آیا این تارگت ما تاچ میشه در تایم پایین یا نه. خب ما بریم در تایم بالا و یه مقدار نمودار رو به سمت جلو حرکت بدیم و همینو در تایم بالا اصلا مشاهده میکنید دیگه، اصلا تارگت ما تاچ شد اینجا دیگه. حالا در تایم پایینم اگر به سمت جلو حرکت کنیم خب ساختار ما همچنان نزولی هستش. اینجا باز یک حرکت اصلاح صعودی در جهت ساختار نزولی. ببین تا موقعی که اسپن بی ما چرخش معتبر در واقع صعودی نداشته باشه ما ساختارمون همچنان نزولی هستش. اینجا مشاهده میکنید که تینکانسن چرخش صعودی داشته به عنوان شروع حرکت اصلاحی، بعد کیجونسن اومده چرخش صعودی داشته تایید کرده این حرکت اصلاحی رو، ولی تا موقعی که اسپن بی ما چرخش معتبر صعودی نداشته باشه این حرکت برای ما یک حرکت اصلاحی هستش. در ابتدای جلسه اشاره شد دیگه، در ایچیموکو ما در واقع ساختار رو یا جهت ساختار رو با اسپن بی مشخص میکنیم و جهت حرکت اصلاحی رو با کیجونسن مشخص میکنیم. خب اینجا ما یک حرکت اصلاحی صعودی داشتیم که این حرکت اصلاحی صعودی به تغییر ساختار هم منجر نمیشه، بله اگر ادامه پیدا میکرد و بالاترین سقف بازه 52 رو شکسته میشد ما در واقع ساختارمون صعودی میشد. ولی خب اینجا مشاهده میکنید دیگه اصلا این حرکت ادامه پیدا نکرده که بیاد بالاترین سقف بازه 52 رو بشکنه و ساختار ما صعودی بشه. حالا اگر بر روی نمودارم نگاه بکنید نمیتونیم اینو همیشه بگیم، ولی موقعی که ساختار ما صعودی یا نزولی میشه این تینکانسن هم از اسپن بی عبور میکنه. عرض کردم همیشه اینطور نیست، ولی خب به عنوان یک حالا ظاهری و شکلی بخوایم بررسی کنیم اکثر مواقع که ساختار ما تغییر میکنه، اشاره کردم دیگه، تغییر ساختار حتما با چرخش معتبر اسپن بی هستش نه با خروج تینکانسن از خط اسپن بی. ولی اکثر موقع که ساختار ما صعودی یا نزولی میشه مشاهده میکنیم بر روی نمودارم که خط تینکانسن از اسپن بی خارج میشه، یا اگر خط
چیکو هم بر روی چارت اضافه کنیم مشاهده میکنیم که خط چیکو هم از اسپن بی حالا با تأخیر خارج میشه، چون خط چیکو یه مقدار نسبت به حالا تنکانسن تأخیر داره دیگه، یه مقدار تأخیر فاز زمانی داره. خب این نکته خواستم بگم که در واقع اطلاع داشته باشید که وقتی که ساختار ما صعودی یا نزولی میشه، این خط تنکانسن هم اکثر مواقع از اسپن خارج میشه. این میگم این تایید کننده تغییر ساختار نیست، چون بعضی موقع میبینیم آقا خط تنکانسن اومده از اسپن خارج شده ولی خوب تغییر ساختار نداشتیم، یعنی سقف کف بازه 52 شکسته نشده و چرخش معتبر اسپن نداشتیم. این همیشگی نیست، ولی به عنوان یک کالا ظاهری و شکلی میتونیم اینو تطبیقش بدیم با تغییر ساختار. خب اینجا چون در واقع بالاترین سقف بازه 52 ما شکسته نمیشه و چرخش صعودی معتبر اسپن نداریم، این حرکت برای ما یک حرکت اصلاحی هستش، یک حرکت اصلاحی صعودی در جهت ساختار نزولی و مشاهده میکنیم که کی جونسن ما حتی چرخش معتبر صعودی داشته. خب وقتی که اشاره شد دیگه، وقتی که کی جونسن ما چرخش معتبر صعودی داشته باشه، از نقطه‌ای که سقف 26 دوره شکسته میشه، پایین‌ترین کف بازه 26 دوره به عنوان کف اصلی در نظر گرفته میشه که این کف به عنوان کف اصلی در واقع در نظر گرفته میشه. حتی این کف هم کف اصلی بود. چرا؟ اینجا این کف ما کف اصلی بود، در واقع کف اصلی بود، چون اگر سقف بازه 50 شکسته میشد این به عنوان کف معتبر در نظر گرفته میشد. مشاهده میکنید چون یه سقف اصلی بوده، سقف و کفای اصلی و حتی فرعی به راحتی شکسته میشه، به راحتی شکسته شده، قیمتش واکنشی به سقف و کف اصلی یا فرعی ممکن نداشته باشه. ولی وقتی یه سقف و کف معتبر میشه، احتمال اینکه قیمت به اون سقف و کف معتبر واکنش نشون بده بسیار بالا هستش. خب اینجا باز این کف اصلیه، یک کف اصلیه و می‌بینیم که قیمت اومده و عبور میکنه از این کف، چون تا موقعی که معتبر نشده باشه یک سقف و کفی، قیمت به راحتی میتونه از اون سقف و کف عبور کنه و اینجا مشاهده میکنید که این تارگت ما که یک تارگت کف معتبر هستش تاچ میشه و قرار هم نیست همیشه قیمت به سقف و کف‌های معتبر واکنش نشون بده، مخصوصا در تایم‌های پایین‌تر. و مشاهده میکنید که وقتی که تنکانسن ما از این کف عبور میکنه، در واقع این کف اعتبارش از دست میده، سفارشات این کف مصرف میشه و میتونیم کف رو در نظر نگیریم و کف معتبر ما در واقع حذف میشه، چون تنکانسن ما عبور کرده، سفارشات این سقف کامل مصرف شده و این کف دیگه، این کف معتبر اعتباری برای ما نخواهد داشت و میتونیم در نظرش نگیریم. خب به پایان این جلسه میرسیم. جلسه بسیار مهمی بودش. این جلسه از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال اومدیم و تشخیص نقطه ورود رو با هم بررسی کردیم که در واقع تشخیص نقطه ورود ما کاملتر، دقیقتر و بهینه‌تر داره میشه جلسه به جلسه. اگر بخوام یک خلاصه و مروری از این جلسه داشته باشیم، به این صورت بود که در ابتدای جلسه اومدیم تایم فریم های استاندارد رو مشخص کردیم و اشاره شد که وقتی که نسبت تایم پایین به تایم بالا به نسبت 1:4 نزدیکتر باشه، اون در واقع تایم فریم های ما به حالت تایم فریم های استاندارد نزدیکتر میشن و اومدیم تایم فریم های 1 دقیقه، 5 دقیقه، 15 دقیقه، 1 ساعته، 4 ساعته روزانه رو به عنوان یک تایم فریم های استاندارد در نظر گرفتیم. در ادامه اومدیم مفهوم فراکتال رو توضیح دادیم و اشاره شد که فراکتال یعنی تکرارپذیری و تشابه پذیری در تایم فریم های مختلف ولی در بازه های زمانی متفاوت، به این صورت که حرکات قیمت یا اتفاقات قیمت، روندها و ساختارها در تایم فریم های مختلف، از تایم فریم پایین تا بالا، اینا تکرار میشن ولی در بازه های زمانی متفاوت، در مقیاس های متفاوت. و وقتی که در تایم بالا ما شاهد یک حرکت اصلاحی هستیم، در واقع به صورت وقتی فراکتالی بررسی میکنیم، اون حرکت اصلاحی در تایم پایین میتونه به صورت یک روند یا ساختار باشه. و همچنین اشاره شد که از دیدگاه فراکتال وقتی که سقف و کفی در
تایم پایین معتبر میشه برابر با سقف و کف اصلی در تایم بالا هستش در واقع. و اومدیم تشخیص نقطه ورود رو گفتیم از دیدگاه مولتی تایم و فراکتال و اشاره کردیم که برای تشخیص نقطه ورود ما به 2 تا تاییدیه نیاز داریم، تاییدیه ساختار و تاییدیه کراس تنکانسن از کیجونسن. تاییدیه ساختار یعنی اینکه ما همیشه باید برای اینکه معاملاتمون کمی‌تر باشه و دقت معاملات ما بالاتر باشه و در واقع وین ریت معاملات ما بالاتر بره، باید همیشه در جهت ساختار تایم بالا وارد معامله بشیم. به خاطر همین ما همیشه ساختار اصلی رو در تایم بالا مشخص می‌کنیم و در تایم پایین در جهت ساختار تایم بالا باید وارد معامله بشیم، یعنی اجازه بدیم که تایم پایینمون ساختارش در جهت تایم بالا باشه. این اولین تاییدیه نقطه ورودمون هستش. تاییدیه دوممون باید ثبت کنیم که یک کراس تنکانسن از کیجونسن در جهت ساختار برای ما تایید بشه. علتش هم گفتیم که خب ما وقتی که ساختار رو مشخص میکنیم از دیدگاه ایچیموکو، وقتی ساختار ما صعودی یا نزولی میشه یعنی اینکه قیمت و حالا خط تنکانسن از خط اسپن بی عبور پیدا میکنه. در واقع قیمت و تنکانسن از این مانع اسپن بی عبور میکنن. بخوایم اینجوری ساختار رو تعریف کنیم که چرا باید منتظر تایید ساختار باشیم، حالا از دیدگاه ایچیموکو ساختار وقتی صعودی یا نزولی میشه در واقع مانع اسپن بی توسط حالا قیمت و تنکانسن، چون تنکانسن تایید کننده حرکت در واقع قیمت هستش، در واقع مانع اسپن بی برای ما برطرف میشه و ما وقتی که منتظر تاییدیه دوم، تاییدیه کراس تنکانسن از کیجونسن هستیم، در واقع برای ما مانع خط کیجونسن برطرف میشه. یعنی وقتی که تنکانسن ما خط کیجونسن ما رو میاد میشکونه و یک کراس انجام میده، در واقع مانع کیجونسن توسط حالا تنکانسن برطرف میشه و قیمت عبور پیدا میکنه از خط کیجونسن. به خاطر این 2 تا تاییدیه خیلی مهمه. خب ما در ایچیموکو از دیدگاه ایچیموکو 2 تا مانع بزرگ داریم سر راه قیمت. یکی اسپن بی که خط اعتبار بالاتری داره حتی از کیجونسن و دیگری کیجونسن. تا موقعی که این 2 تا مانع رو رد نکنیم ما نمیتونیم در واقع بیایم و تارگت سطوح معتبر رو برای خودمون در نظر بگیریم. پس شما با هر سبک معاملاتی بخواید معامله کنید، حالا ما اینجا از دیدگاه ایچیموکو داریم میگیم با هر سبک معاملاتی اگه بخواید معامله کنید، اول باید در جهت ساختار معامله کنید، در جهت مثلا ساختار تایم بالا، چون وقتی ورود شما به صورت مولتی تایم باشه، ورود شما خیلی دقیق‌تر و بین‌تر خواهد شد. ساختار تایم بالا که ساختار تایم اصلیتون رو مشخص می‌کنید، در تایم پایین در جهت ساختار تایم بالا میایید و بعد منتظر تایید دوم میشه. تایید دوم میشه حالا از دیدگاه ایچیموکو میشه تایید کراس تنکانسن در کیجونسن، از دیدگاه پروسکشن میشه یک پول بک زدن و تشکیل یک سقف به کف فرعی. خب اشاره کردیم در جلسات گذشته چرخش معتبر تنکانسن برای ما سقف به کف فرعیه، در ادامه چرخش معتبر کیجونسن برای ما برابر میشه با سقف به کف اصلی، یعنی در ابتدا یه سقف به کف فرعی تشکیل میشه با چرخش تنکانسن، در ادامه با چرخش کیجونسن برای ما سقف به کف فرعی تبدیل به سقف به کف اصلی میشه و در ادامه وقتی که ساختار ما تغییر میکنه و اسپن بی ما میچرخه، این سقف به کفی که فرعی بوده بعد اصلی شده تبدیل میشه به سقف به کف معتبر. اینو در جلسه گذشته مفصل توضیح دادیم. به خاطر این باید همیشه منتظر تاییدیه دوم که تاییدیه کراس تنکانسن از کیجونسن هست باشیم که در واقع با کراس تنکانسن از کیجونسن ما مانع کیجونسن از سر اون برمی‌داریم و باعث میشه که تارگت سطح معتبر ما برای ما دستیافتنی تر و بهتر باشه. خب امیدوارم این جلسه برای شما مفید واقع شده باشه. حتما تمرین و تکرار رو بر روی نمودار قیمت و چارت انجام بدید، چرا که با تمرین و تکرار مستمر، مخصوصا این جلسه که جلسه بسیار مهمی بود، جلسه مولتی تایم و فراکتال، میتونید توانایی و تسلط معامله‌گری رو با سبک سطوح معتبر بالاتر ببرید. در جلسه آینده ما با مفهوم نقدینگی آشنا میشیم و اشاره خواهیم کرد به نقدینگی خارجی و داخلی و خواهیم گفت که نقدینگی خارجی همون سطوح معتبر هستند و نقدینگی داخلی همون سقف و کف‌های اصلی هستند. جلسه به جلسه سبک معاملاتی
توضیحاتش کاملتر و دقیقتر خواهد شد. تا جلسه بعدی موفق و پایدار باشید.